آره سویلا مرادی درسته. نوشابه میدی به این آقا؟ توی یخچال نوشابه زرد میخواد. اینم تون بزنم؟ داری هم باشه مبینم یک تومن که من ساندویچ بپیچی باشه. برقای خوشگل، پاسورای زیبا، همه 400 و فیل دادشان. خیلی ببخشید. خدا میگم صدام نمیفته ولی از این نوع چیزی داره ببخشید. گل تبلیغات. بفرمایید. دفتر بشم، فرنگ هفتم. یه کمک نمیدی من 195 تا
شده یا شیرین و خوشمزه 100 تومن Backside, original courage, police on that also, backside on that also. تیشرت نمبر سایزتون؟ میدونم کجا نبود بذار نفهمیدی کجا
روز استراحت پنجشنبه جمعه شنبه بهترین وایسا بریم میریم سلام.